انتقاد معاون اول شورای عالی مصالح ملی از تصمیم غنی برای انتخاب والی جدید فاریاب، سناریوی پاکستان برای آینده افغانستان. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای کانال دیلی پرس. تقاضا می نماییم که تا آخرین ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. سناریوی پاکستان برای آینده افغانستان. پاکستان به دنبال موازنه قدرت بین دولت افغانستان و گروه طالبان است. طبق سیاست اعلامی پاکستان، این موازنه قدرت باید از راه تقسیم برابر قدرت بین دولت افغانستان و گروه طالبان در آینده ایجاد شود. پاکستان فعلا نه طرفدار بازگشت یک جانبه طالبان به قدرت و ادغام دولت در درون این گروه است و نه هم از تداوم دولت کنونی با ادغام کامل گروه طالبان در درون آن پشتیبانی می کند. به همین دلیل دیده می شود که پاکستانی ها در سیاست های اعلامی خود در قبال روند صلح افغانستان گاهی در موضع حمایت از گروه طالبان قرار دارند و گاهی هم در حمایت از موضع دولت افغانستان. این تناقض که در سیاست اعلامی پاکستانی ها به وضوح مشاهده می شود یک هدف را دنبال می کند و آن ایجاد موازنه قدرت بین دولت و طالبان در آینده سیاسی افغانستان است. پاکستان دولت کنونی افغانستان را قابل اعتماد نمی‌بیند و ادغام کامل گروه طالبان در آن را برای منافع ملی و امنیت ملی خود خطرناک ارزیابی کرده است. پاکستان فراموش نکرده که دولت کنونی افغانستان در سیاست خارجی خود به دنبال انزوای پاکستان در سطح جهانی بوده و به صورت بی پرده از مشروط سازی و یا قطع کمک های آمریکا برای پاکستان استقبال کرده است. پاکستان همچنان به یاد دارد که دولت افغانستان تا مرز قطع روابط تجاری خود با این کشور پیش رفته و فعلا میزان داد و ستد کالاهای تجاریش با افغانستان به پایین ترین سطح خود رسیده است. زخم سیاست تحریم دعواهای پاکستانی در افغانستان هنوز تازه است و اینکه افغانستان برای اتصال به هند چه راههای تازه گشوده است را کاملا به خاطر دارد. برای پاکستان صرف نظر از مناقشات مرزی و تاریخی همین دلایل کافی است که از تداوم دولت کنونی در افغانستان حمایت نکند و حزم کامل طالبان در درون آن را برای منافع ملی و امنیت ملی خود خطرناک ارزیابی کند. پاکستان از جانب دیگر مخالف بازگشت کامل گروه طالبان به قدرت است و ادغام کامل دولت در درون این گروه را برای آینده خود زیانبار می‌بیند. گروه طالبان افغانستان با گروه‌های مسلح مخالف دولت پاکستان روابط فکری، فرهنگی عمیق و طولانی دارد. حیات آنها در دو سوی خط دیورند با این روابط گره خورده است. گروه طالبان از ظرفیت آن را نیز دارد که پس از قبضه قدرت بر روابط خود با گروه‌های تندرو اسلامی در پاکستان ادامه بدهد. مقامات پاکستانی که گروه‌های تندرو اسلامی را برای آینده این کشور خطرناک می‌بینند کاملا از این تهدید واقفند. به همین دلیل پاکستانی‌ها علاقمند سقوط دولت به دست طالبان نیستند و از طرح قبضه کامل قدرت توسط این گروه حمایت نمی‌کنند. با توجه به آنچه که گفته شد، پاکستانی ها تصور می کنند که هم تداوم دولت کنونی برای آنها یک تهدید است و هم سقوط این دولت به دست گروه طالبان. از این رو در سناریوی پاکستان برای آینده افغانستان، تقسیم مساویانه قدرت بین دولت و طالبان به عنوان تنها راه حل معضل افغانستان پیشنهاد شده است. تصور پاکستان آن است که با ایجاد موازنه قدرت بین دولت و طالبان در یک دولت مشارکتی می تواند علیه تهدیدات موجود و احتمالی در برابر منافع ملی و امنیت ملی خود مبارزه کند. طبق تصور پاکستانی ها، گروه اسلامگرای طالبان در صورت داشتن سهم 50% در قدرت می تواند از میزان وفاداری کنونی کابل با دهلی بکاهد و روابط سیاسی و تجاری افغانستان و پاکستان را به یک سطح مطلوب ارتقا دهد. آنها خیال می کنند که گروه طالبان را
می توانند از طریق دامن زدن و مناقشه کشمیر و برجسته سازی مسئله سرکوب مسلمانان در هند و همکاری با اسلام آباد ترغیب و فاصله بین کابل و دهلی نو را مطابق میل خود تنظیم کنند. در همین حال معاون اول شورای عالی مصالحه ملی از تصمیم غنی برای انتخاب والی جدید فاریاب انتقاد کرده است. عنایت الله بابر فرهمند معاون اول شورای عالی مصالحه ملی از گزینش محمد داوود به عنوان والی فاریاب به جای نقیب الله فایق انتقاد کرده است و آن را سیاسی و غیر عملی خوانده است. فرهمند هشدار داده است که اجرای این تصمیم به گفته او سیاسی بدون اراده مردم و باشندگان فاریاب عملی شدنی نیست. اداره مستقل ارگانهای محلی صبح روز جمعه 3 ثور اعلام کرد که محمد داوود به عنوان والی جدید فاریاب بر اساس پیشنهاد این اداره و منظوری ریاست جمهوری تعیین شده است. عنایت الله بابر فرهمند نیز گفته است که از این تصمیم از صفحه اداره مستقل ارگانهای محلی خبر شده است و به عنوان یک باشنده شمال کشور نشانه موثریت و مفیدیت تعیین شخصی را که با جغرافیای فاریاب آشنایی ندارد نمی‌بیند. فرهمند که عضو حزب جنبش اسلامی به رهبری مارشال عبدالرشید دوستم است در صفحه فیسبوک خود تغییر و تبدیل در ادارات را یک اصل انکار ناپذیر خوانده است که با گفته او در مواقع نیاز به منظور اداره بهتر و مؤثر امورات صورت می گیرد. معاون اول شورای عالی مصالحه ملی تأکید کرده است که همه امروز به صورت مشترک از جمهوریت دفاع می کند و هدف نیز حفظ ارزش های نظام مردم سالار است. اما جمهوریت تصامیم بزرگ و مرتبط به سرنوشت مردم را بر اساس اراده مردم می گیرد. عنایت الله بابر فرهمند ضمن اینکه گفته است که باید در چنین موارد با مردم مشورت صورت بگیرد نوشته است. در چنین یک شرایط حساس امنیتی و تاریخی تغییرات بدون مشورت این چنینی کمر جمهوری خواهان را خواهد شکست. با گفته او حفظ جمهوریت نیاز به اجماع ملی و اتحاد واقعی دارد. اما دیده می شود که ارگ ریاست جمهوری با شعار مردم سالاری در پی تحکیم دکتاتوری است. در پایان عنایت الله بابر فرهمند هشدار داده است که مردم فاریاب در قبال سرنوشت خود بی تفاوت نیست و هیچ تصمیم سیاسی بدون اراده مردم فاریاب و ولایت های شمال قابل تطبیق نخواهد بود. با تشکر که تا آخرین ویدیو با ما همراه بودید. منتظر نظریات و پیشنهادات نیک شما هستیم. تا ویدیوهای دیگر خدا یار و نگهدارتان. اوقات خوش داشته باشید.